من اشتباه کردیم. مثلا حواسم به اونا نبود. این اولین باری نیست که حواست پرت افضل. الان حال مادر جون چطوره؟ وقتی بری خودت میفهمی. حتما علی خیلی از دستم عصبانی. حتی گوشیم هم یادم رفت. خب فکر میکنی نباید عصبانی باشی؟ افضل برو اینو برسون خونش. بعدم وقتی رفتی هم برو عیادتش هم عذرخواهی بکن. اصلا یه کاری کن، بچه ها رو با خودت ببر سر را. بهتر اونا رو بذاریشون پیش ترلن. آره؟ برای چی بچه ها رو بذارم پیش ترلن؟ یه بار که بهت گفتم بچه ها رو دست اون نمیسپرم. افضل دیوونه بازی تو بذار کنار. صورت بچه ها تو دیدی اصلا؟ داری از اون ظالم طرفداری میکنی؟ نه، من طرفدار بچه ها. این که جلوی چشمات دارن پرپر میشن و نمیبینیشون. نمیدیدمشون که داشتن پرپر میشدن. نمیخوام اشتباهات قبلمو تکرار کنم. اون زن لیاقت بچه های منو نداره. بابا بچه ها که اخلاقشو نمیشناسن. برای اونا مادره دیگه. تمام خط قرمزای منو زیر پا گذاشت. نه، گفتن این که کی از آستین ترلان مار بیرون بیاد سخته. آخر تفکرات ما تازه نقطه شروع اونه. دارم بهت التماس میکنم دیگه این ماجرا رو تمومش کن. از این به بعدم چشمتو باز کن. نه، بچه های من پیشش نمیرن. خیلی دیر شده. باشه، هر کاری دلت میخواد بکن. فقط اینو برسون خونش وگرنه یه مصیبت جدید میفته گردنمون. تو برو دیگه برو. سلام، چطوری؟ بیا عزیزم، بیا بریم اونجا بشین. بیا، کارت دارم، برو اونجا. بیا. خب اون یکی دستت. دوستش داری؟ قشنگه. شماره استاد. الو، سلام، ترلانم. الان یکم کار دارم، بعداً زنگ میزنم. حرفی باهات ندارم، انقدر زنگ نزن لطفاً. تو فکر کردی که من دلم میخواد صدا تو بشنوم؟ منم نمیخوام چیزی بشنوم، دیگه همه چی تمومه. منم همینو میگم، میخوای تمومش کنی کامل تمومش کن. یه لحظه گوشی. یعنی چی؟ یعنی فقط میخواستی از خونه بیرونم کنی، سندم هم بهم بده. کدوم سند؟
بفرما. اینم باید به توضیح بدم، همون سندی که بهش میگن طلاق نامه. ای زن بیعقل، میفهمی داری چی میگی؟ آخه مرد باهوش، حرف به این سادگی رو نفهمیدی؟ باشه دوباره تکرار میکنم. انقدر مزخرف نگو. اگه اینجا بودی میزدم تو دهنت.